سلام دوستان، امروز قراره گشتی توی مرکز خرید ارگ توی تهران بزنیم. با من همراه باشین. دوستان اینجایی که میبینید میدون تجریشه و ما به سمت راست که میریم به مرکز خرید ارگ میرسیم. خب اینم مرکز خرید ارگ. بریم داخل این مرکز خرید، از نزدیک مغازه هاش رو ببینیم. دوستان نورپردازی مرکز خرید ارگ توی شب فوق‌العاده است. مرکز خرید ارگ یه پاساژ خاص و چشم نواز و مدرن توی منطقه تجریش تو ضلع شمالی میدون تجریش قرار داره. مساحت این مرکز خرید 75,000 متر مربع هست. مرکز خرید ارگ 10 طبقه داره دوستان که 5 طبقهش تجاریه و 5 طبقهش هم پارکینگ. 3,000 متر مربع اونم بام سبز هست. مرکز خرید ارگ سازی کاملا فلزیه و بر اساس تکنولوژی مدرن و استانداردهای روز دنیا ساخته شده دوستان. توانایی مقاومت در برابر آتش سوزی رو تا 2 ساعت داره این مرکز خرید. دوستان تو طبقات مختلف این مرکز خرید میتونید مغازه‌های مختلف با کالاهای متنوع رو ببینید، ولی در کل اگه بخوام در مورد اجناس این مرکز خرید بگم، اونجا میتونید پوشاک زنانه، بچگانه، لباسای مجلسی، کت و شلوار مردانه، سیسمونی، کیف و کفش در واقع چرم ایرانی و خارجی، بلور، عطر و ادکلان، موبایل، لوازم خانگی، لوازم الکترونیکی، طلا و جواهر، آرایشی و بهداشتی و چیزهای دیگر رو با برندهای معتبر خارجی و داخلی تهیه بکنین دوستان. اگه بخوام چند تا از این برندها رو نام ببرم، میتونم به این برندها اشاره بکنم: چیکو، کیدزی تویز، کیدزلند، ادل، سرجنت ماژور، مورمور، رویال گالری و ایران اپل مارکت و خیلی از برندهای دیگر رو اینجا میتونید ببینید. دوستان در ادامه با من همراه باشیم و از این مرکز خرید لوکس و مدرن و در واقع زیبا دیدن بکنید. دوستان ممنون میشم که با لایک و کامنت و سابسکرایب من رو حمایت بکنید.